خبر که از فولاذ دلمو نمنده یکی ای خدا دیگلمو نشنه صدام که از ما هرچی کنم بای یکی ندل سیم ولایی بوه تنگ مجاهلی بیرا خدای زمان سغم به دلمو نبی نشون نه درد جدایی نه گل زمودی نه کس بی وفا بی نه چینم و بی سلام علیکم خانم. سلام. مراد بیو. مراد خب روای بتل بازی کنی هستم. نه خب برم بازی. خب برم بازی. مستانه ایرانی هلونا برسکار نوبتی نارنی میسکار تمام شما رو موسا خیلی ناراحت از دوشتار چه شده ناراحته من خاطر هیچ گیلری برای سونوگرافی ناراحتی خوش یعنی اولین بطمه اما گیلر ناراحتیش خب میخواه ناراحت بیستم آدم بس بطیر خدمه انا نتوش کنم بستم میخوام مش ناراحتی وزن خوبی رو بترسیم برای سونوگرافی دقیقا موسا جیر داره به سونوگرافی موسا یه مایده بریم ایت چمونه بریم ده فقط پیستاران بریمش میتونیم حداقل یه سونوگرافی بریم بعد پیستاران بریمش الان مرخصنا بیستکار بیارستان زرا علا خونه شو بی قرارم در دیرون تا زرا موزای برگشتم گویا میرو موسانو ببینم باید صحبت کنم نتیشه
یه چنان ریتی بی کشتی بارون بزنی در زمین خوب استاس کنی بتونی محصول خوب به دست بیارم حداقل یا پیش سالان نمش برایم خونه نمش درست کنم تمام مشکل فقای خونه داشته بریم همسی خوبه لا نمومشنه نتر رو ده کار جلال بیانی رو بخوام کار کنیم بوش بزنه ایمان نکنه و ده مجبوریم ره مزرعه خونم شو کنید تام راستن خواهم بازم مساواسم تا چیه نوشته بسی سال شد تا کم بستم بسی بهرام نوشته جهان چون من و چون بسیار های سمارا چه دفتر شدی؟ همه دادم لب شدی؟ نه بوسا بره دیدی؟ هوای مداد لب چه دفتر آزاد بیاردی هم سب کنه دیگه مدادی بیارم بکن نه بیا باش مرا مرا درس بخور چوری دا خواهتا بیا به رزوم دا بیار رو بلم زمینی هیچی بلم کراسه چی سیب شدی؟ تیلی باسله دارانی چشی؟ تیلی باش قرار؟ ها؟ تمام سبگارد دفتر مداد بیارسیدم نه باشید چشیم ها؟ بیبی تازه دیرمش سیدی نوشتم یک به اضافه یک منها یک یا گلوی اینا هم نوشتم سیدو یک مساوی یک نمک نوشته سلام موسا سلام خبر خوبی؟ کار بریم تا کنم میرم خبر خوبی؟ ستوری گاهی از دوشت آسمان اما دوشت رای سکار ده؟ دوشت؟ رام سکا؟ دویت نوان دیده؟ نه رام تازه حال آموزایم رام مرخص نشنه بگیریم هم نریم ایالتش یا خوب موقعیتی تا خوب صبح همه دای مادرت
هم اسپرسو جرافی اسپرسو جرافی؟ همون ساعت یادتش های بخوریم میخواه فقط دومی برسونی بریم سونجرافی خیلی کلیپی میخواه اما سجرون رو بیره سونجرافی ده برابر رو بیریم ما را اصیسی باید میلزی کنیم خیلی با دوست حسابه لزدی کنم بعض اونا خوب چه برای سونجرافی کنم یه ماده سب یه ماده سب کن بس نیکنم یعنی چی بازه اخترم خوب ماده خیلی استفاده بخم نرام نبود ما را تی اصلا خوب کنید تو به تابره سونجرافی بیار آقا پیل و کوره بی پیل بتا با پیل دارم تو چکار پیلش تو نه واسه جیر دیوه سونجرافی من دوست دارم بسه اون سالم یا نه و فشی بسه مو بویم خلاف وقت تشونه از من الان اینقدر به فشی بسه نه اون تو به فش بسه من نیستی من به فشش هستم من بسه خیلی هستی خیلی فهم ماشتی شرایط خمونو میگم من چشمو یافتی اگر یافتی اشکال کنه کنه تو بینی تنه برده زندون با میرن کاری کنم زحمت شیجا حتما پیل انجوری کنم کار ناشته بود تو فقط بیا برای گوشم میشه هرچی با حرف خطر انجور زنی مسیح خدا مخدا فش خمونو یا کرده و یه هفته دستم کرده الان چند روز یک امروز سب کن صبح سب کن امروز سب کن سب یه ماه بیادانه یه ماه تو همون گفتی اصلا چی تا لدفش نبیدی تو یه ماهی همون یه ماه گفتی سب کنی سلام زکویه سلام تو یه ماه همون گفتی سب کن سب کردم نمیتونم سب کنم مار یاد کردیش یادتیه بنویسه به چه موردی چی فکر کنی درباره ما یه بچه من هستی من بخواستم سرپش بشورم سرپشی کردم اصلا نسی خبره سالم بوانه اصلا من مشتاش داری ما را بخیر چه کنیم تمام وقت بگم اصلا من خوب چدی اعتماد من نروی یه هر پسیش به میزنی چی باید پره چدی چی حرف بزنی ما را دو بعد تو بگم تلا داری و میکنی سمده کارت کنه خب رای برو حرفش زیدی دامش بری دامش نیرم بیا بستم بارون آقا شو بری میگه چه شو بری چی پرش چده چون چه پیل نیاره لبره چه چون مورد نینی ترام بلون کن یه مایده رسون جرام یه مایده چی دیگه آنکه بگامنه بداری گوشه چی بجارم ما یا گوشم نیجارم خب رونه یه چه رفیقه نمیلا تا یه خورده آکله بو بیام سب کنید این زمستان را نبی ما هم بهاری داشت ساعتی تنگایی باز نراحتی یه بو یه رو تیره نبینم داشتی دیگه اینگار ناراحتی نکنه حق با بی نه حقا با تو نکن یه خورده خودمون مشکل داریم مشکل زنده ای سخت بگیری فکر کنم باز حق با بی فکر کنم بچهش سخت دوید بچهش خوش سخت حق دوید دهن تا بفهم بچه اینه نیست هیچ کس سخت میخوام از سمت رفیق نخواستش ماریا بچه نخواست الان چند نیا برای اسم جافی
Sesini ya bir kavraz. شاید ماریا بهتر İki bas. Sipili bir daha pil bilmet. Bir daha pil bilmet biraz. خلاف مودر امیرو یگو زمین هم پیش درار برستی خیلی بریما نه يقول بس بتي يتيني موسى بتي ترنيها واقعا فونسي كروي خطر بيه مايا من سلام خوبی؟ اون ساعت ها دیرم بابا شیرا خیلی ناراحت بی من چیزی گفتی؟ نه زه مشکل خانواده خمونی بین خمونی ولی ناراحت بی برای الان دیگم الان نه دادی؟ شابت سخ کرده بودی نگوست تو نکته برای این حرف نکنی به گوش موسا موسا حرف لبه مزید ممکنی؟ ماریا الان حقیقت خود بگو به چه سخ کردی؟ و تی سبب که نیار چون مزید تو چرنم موسای که ناراحت بی موسا و دیگه تی ایش کنید موسا ناراحت بیام ناراحت و تی سبب که نیاری تو الان بزنی من خالتی کنی موسا من که این موضوع دستی باختم حالا حقیقت بگو به چه سخ کردی؟ بزنی یه بار برای مسئولیافی مجبوری سامت حساب تا ازت چی کنی؟ میخوام وزنم خوب کنم رسم جرافی مشکلی من به تی سبب که نیاری فکر الان باز مالیتون خوب بتاوید پیل بیرو آیا خود خدا عدوی پیل خیلی مسیتن او چنی ترم رسم جرافی میتونم وایدای خام پیلتر بریمت بری برادر بری برادر میخوام حد کافی اصلا مفهوم ما چی خیالت میجی؟ های عادت من که من زندگی مردم دخالت نکنم مشکل بین من و موسای ما هر چی کنیم نیازی تو دخالت کنیم شما کار نه خیلی مسافر مبنا نکن ناراحتی مساسب نمی خیلی وقتا هم کوچگاهی ما نشناسیم من خیلی خوب میشناسم مثلا خیلی بیشتر از یو حرف بزنم باید بعد وقت بکنم و خیلی خود ببرم خیلی حرف بزنم بسیار خوبه یعنی ما عرص کاریم لطفاً ارتری فقط در حدی احوال پرسی خیلی ایرو بیو اری خیلی یه بیشتری خیلی انجام بری هم میخوایی زندگی ما دخالت بکن الا من کار نمیام خدا باید که میشه که شده پید بونه بایش بیدا نه نیخیرم نیلا گم نیاز نیست الان بسی به تایی بتا پید بونت بپی دارم هم نیخوام رو مدافعه حالا وقت سونرافی نیستی من سونرافی رو بته سیه شما اصلا جیر دل سونرافی ما ایسی یک کاری به تا کردی امام نجران به تایی نه نجران توی الان موسای دینا داره من بخوام موسای هر عظیمش باش صحبت کنم خیلی صد دارم هر کار خیلی بکن من خواستم هر که مشهد کنم نمیده باید زندگی مانه خیلی خاله رو تیمش خرابش نکن نیازی که باش میکنی یا دستش نکنم آیا خب این برنامه حسابم خوده الان خیلی ویدیو نقد کنیم یه تاریخ بشینیم